اوایل سال 90 بود. خب من به خاطر مشکلات مالی که پیدا کرده بودم و شکستگی و این حرفا قصد خودکشی داشتم و سالمانم به خاطر میترسیدم از تناب دار و اینجور چیزا و از دردش اینا میترسیدم. بعد شنیده بودم که مواد مخدر اگر زیاد مصرف کنی سنگ رو میکنی تو خواب میبینی. اومدم از یکی از دوستان مقداری زیاد مواد مخدر گرفتم، رفتم تو باغ و مصرف کردم. شاید نیم ساعت نشد، حالا نیم ساعت 40 دقیقه، یه دفعه متوجه شدم، دیدم که بدن من خوابیده کف اتاق و من تو ارتفاع حدودا 2.5 متر از سطح زمین بالاتر هستم. من یک دفعه دیدم که بالای جسمم هستم، خب، و ریشتای سفید مثل نخ ابریشم، خب، از تمام نقاط بدن وصله به سر جسمم اگه پایین بود وصل بود. جالبش این بود که مفتم اینا چیه، دست میزدم قطع نمیشد ولی دستم هم از بینش رد میشد. اونجا بود که احساس کردم، فهمیدم دارم نمیرم. من از لحظه که مردم و دوباره برگشتم، خب یکی صبح تا بعد از ظهر طول کشیده. من اصلا نمیدونم چه مدتش مرده بودم، چه مدتش زنده بودم، هیچ کدومش نمیدونم. احساس سبوکی فوق‌العاده‌ای بود، نمیدونم هیچی نیگه بشه این احساس رو توصیفش کنیم. فکر میکنید دیگه جاذبه نیست، خیلی سبک میشه آدم. بعد وقتی که فهمیدم مردم ترسیدم و پشیمون شدم، چون هنوز نه جایی دیده بودم نه چیزی دیده بودم. همین حلوش بود که یک دفعه تمام زندگی گذشته من دیدم. چطوری بگم، هم دیدم، یعنی دیدم که خودم دارم اون کارا رو انجام بدم. زمان اونجا مفهومی نداره، زمان مال اینجا، ولی نه، حالا من نمیتونم بگم چند ثانیه بوده، چند دقیقه یا چند ساعت، ولی من تو 2 سالگی قشنگ یادمه که دایی منو برد بیرون از ساختمون، خب، و از دستش افتادم. اون لحظه‌ای که من از دستش افتادم زمین احساس درد کردم، اونجا احساس درد کردم و دایم بلند شد. من ترس دایمو احساس میکردم، ترسش منتقل میشد به من، منو کول کرد، دوید که این بابامونا نفهمن که من خوردم زمین. و گفتم که احساساتون خیلی قوی میشه، یعنی اگر از یه چیزی بترسی به معنای واقعی کلمه با ابزاری اینجا نمیشه توصیفش کنی، خوشحال باشی به معنای واقعی کلمه خوشحالی، سلول به سلول بدنت میفهمه خوشحالی و تو ناراحتی و غم هم نمیشه. رنج و درداش خیلی سخته. من زندگی گذشتم درست نبود، خیلی از کارهایی که نباید انجام میدادم انجام دادم. اون احساس سنگینی مال زمانی بود که میخواستم برگردم. صادقانه بگم حس دلسوزی اونجا اومد سراغم، خب، نسبت به اینجا نزد. اون لحظه هم یه اینجور احساسی داشتم که تو در حق این بدن ظلم کردی. احساس گناه اونجا مثل احساس گناهی اینجا میکنیم نیست، مثل عذاب وجدان اینجا نیست، خیلی شدید تره. میفهمیدم این گناه من دارم انجام میدم اشتباهه، ولی اراده ای که جلوشو بگیرم نداشتم. دلم میخواست اون کار رو انجام ندادم ولی داشتم انجام ندادم. شرایط درکش خیلی بیشتر از اینجاه. هر کاری که انجام میدی با تمام وجود انجام میدی، احساسش میکنی داری چه کار انجام میدی. یعنی الان میشه حاضرم دوباره ببیرم و احساس پیدا کنم. یه پیرمردی بود، میخواست بره خونهشون، زور گرما تابستون، یکی هم این شال علف پشت بسته بود و داشت گرم عرق میزون برد. منم دارم صوف برش وایستم و سوارش کردم، تو مسیرم هم نبودم، بردمش تا در خونه. هنوز به یادم میاد موهای دستم سیخ میشه، با تک تک سلولای بدنم احساس خوشحالی میکردم، احساس رضایت و خوشحالی. اونجا هر کاری که انجام میدی احساسش میکنی، کار بد احساس درد و غم و تنهایی و پشیمونی میاره، کارهای خوب که انجام میدی احساس خوشحالی داری، انرژی فوق‌العاده‌ای میگیری. اینجا هر موقع مثلا یکی نامحرمی چیزی میدیدم نگاه اومدختم بسنی، خب،
سعی کردم نگامو کنترل کنم. خیلی کارهای بد دیگه انجام دادم، ولی این یکی یاد گرفته بودم، تمرین کرده بودم، یاد گرفته بودم که این کار بکنم. اونجا یه احساس خیلی خوشایندی داشت، خیلی خوشایند احساس. این که نسبت به ناموس مردم، نامحرم حساس بودم، احساس مسئولیت میکردم که ما این زن مردمه، مال مردمه، این دختر مردمه، فردم میشه زن یکی دیگه، مال کسی دیگه، مال تو نیست. نگامو کنترل میکردم و این کنترل وقتی که اونجا بودم خیلی شادی بخش بود، انرژی زا بود، قابل وصف نیست، نمیتونم مثلا با این خوشحالی های زمینی نمیشه، نه غموشو میشه با اینجا مقایسه کنی، نه خوشحالیاش. هم از بالا داشتم میدیدم، هم داشتم انجام میدادم. یکی دیگه از کارهای خوبی که من انجام داده بودم مال زمان بعد از ازدواجم بود. یک سال داشتم میرفتم مسافرت، بعد خانمم با یکی از دوستای همکلاسی های مدرسه‌اش بود، خیلی مال قبل هم بود، به اصطلاح شوهرش تصادف کرده بود، مریض شده بود، تو خونه افتاده بود، ما به مغازه واسطه بودیم خرید بکنیم که بریم. این خانمه با خانم من اونجا با هم برخورد کردن، زمانی که فهمیدم این شوهرش اینجوریه، 20000 تومان 290 تومان 200 تومان پول بود، دادم به خانمم گفتم برو بدش، و پول مسافرت گفتم پول عمل بکشه. این اونجا چی بود؟ اون زنه بود، خانم من بود، این پول می دیدم که رسیده به دستش، احساس شادی خیلی زیادی داشت. عملی که اینجا انجام می دیم اونجا جوابش برای من دوتا چیز بود، یا شادی خیلی زیاد بود یا غم خیلی سنگین. خیلی از کارهایی که ما انجام میدیم اینجا و منت سر خدا میکنیم، اونجا احساس میکنه اینا وظیفه بود. یکی امر خیلی بدیهی بوده انجام دادی، مثل این میمونه که مثلا میگم شما خانواده تشکیل میدی، میری نون میگیری میاری برای زن و بچت. این یه چیز خیلی بدیه، نمیتونی منت سر بزنه بچت کنی که من نون براش گرفتم. خیلی از عملی که ما اینجا انجام میدیم اونجا یکی عمل بدیهی و پیش پا افتاده، یعنی وظیفه بوده این کار رو بکنی. این سه تا موردی که گفتم که تو ذهنم مونده به خاطر این مونده، خب از احساس خوبی که اون طرف داشتم، احساس سبکی که داشتم، احساس خوشحالی که داشتم، درست جسم نیست دیگه ولی با تمام وجودت خوشحالیش و خوشحالی خیلی بزرگ و ارزشمندی هم دارم. اونجا مطرح نیست که تو بفهمی آقا این یک ساعت گذشته، دو ساعت گذشته، ولی تو این زندگی گذشته به صورت متوالی، یعنی پشت سرم داری کارا رو انجام میدیم. یه چیز فقط این تو ذهنم هگه همه کارا رو من انجام دادم، ولی خیلی هاش یادم رفته چه کارهایی انجام دادم، چه کار کردم، چه کار نکردم. اگر بخوام به صورت شفاف بگم، دو تا مورد از کارهای بدان که الان میتونم بگم، چند تا مورد روم نمیشه که بگم واضح چی جیب شد، ولی یکی از کارهای بدان این بود که من مادرم تو خونه با خواهر کوچیکم تنهایی مخوابیدم و من خیلی شبا دیر میرفتم خونه، دیگه برفتم خونه، یکی شب رفتم ولی مادرم ناراضی بود. این نارضایتی مادرم اونجا خیلی برام سنگین بود، اونجا احساس خفقان به دست میده، احساس درد و رنج میکنی. منم کلید خونه یادم رفته و بردارم، از دیوار پریدم تو خونه. مادرم تو لحظه اول فکر میکنه دوز اومده، بلند شد نشست و نفسش گرفت. من فهمیدم که نمیتونه حرف بزنه، دویدم دست دادم پشتش و هی گفتمش که مامان منم نترس. حالش یکم سر جا اومد، اولش گفت خدا بگم چی کارت کنه و یه خود بگم نخیم، گفت خدا لعنتت کنه اگه اینجوری منو ترسوندی، چی میخوای از جون من، چرا آدم نمیشی. این کلمات اون رو احساس میکنی، کاملا احساس میکنی، یعنی وقتی که میگن خدا لعنتت کنه واقعا اونجا لعنت شده هستی، چون دستت به هیچ جایی بند نیست، هیچ کاری نمیتونی بکنی.
مخوای انجام ندی نمیتونی. دوتا تزاده به شدت فشار میارد، خیلی فشار رو آدم میارد، یعنی درد و رنجی که اونجا میکشی، دردای بدنی که میکشی از چهار طرف بگیرم بکشنت، تمام سلول به سلولای بدنت درد میاد. این همون صحنه تکرار میشه، همون دیوار میری بالا، همون تو شب، همون حیات، همون خونه، همه چیز عین همونه. احساس پشیمونی میکنی، نمیخوای اون کارو انجام بدی ولی داری انجام میدی، مجبور به انجام دادنی و فشار روانی خیلی شدیدی میاره. همش تو دلخوره، چجوری بگم، مثل اینجا الان دلخوره داشته باشی که الان یه اتفاق خیلی بدی داره میفته، الان ترس جواب پسته داشته باشی، الان یکی که خیلی است و قوی تره قراره بیاد یه بلای سرت بیاره. اونجا خب این صحنه که تموم شد وارد صحنه بعدی میشی. یکی شاگرد داشتم برام کار میکرد، به بهونه این که تو کم کار کردی، کم کاری کردی و به من خسارت زدی، یه مقدار از حقوقشو بهش نداد. اینم زورش به من نمیرسید که بگیره. من خودم میدونستم زورش به من نمیرسه، به خاطری که زورش به من نمیرسه نگرفت، حقوقشو بهش ندادم. ولی اونجا درد و رنجی شدیدتر از این نبود. ببین اون نبود که حقش بخواد. خب همین که من شروع کردم حقشو بهش ندادم، شروع کردم درد کشیدم، شروع کردم عذاب کشیدن، احساس له شدگی، احساس کوفتگی، احساس سلول به سلولای بدنت میسوزه. این گوسفند زنده زنده پوستش بکنی. حالا من تجربه این پوستکن نداشتم، اینم گوسفند چه دردی میکشه خب، ولی تجربه سوختگی داشتم به خاطر کارم، دستم سوخت، بعد حواسم نبود، دوباره میله داغ گذاشته شد. یکی روز بعدش جای اون سوختگی، این سوختگی دوم خیلی شدیدتر سوختگی اول بود. دردای اونجا ده برابر اینه، اصلا قابل تحمل نیست و نمیدونم چرا. شادی ها زودی میگذشت ولی دردو نمیگذره. احساس میکردم دردو خیلی زمانش طولانی تر شده، میخوای جبران کنی نمیتونی کارش بکنی. مخواستم حقی من به خدا رو بهش بدم، نمیتونستم. اونجا هم داشتم حقش رو مخواستم، هر کاری میکردم که بابا این مبلغ چک و مخواستم مبلغی که طلب داره واقعا حقش رو بنویسم، نمیشد بنویسه. اون مبلغی که نوشته بودم میومد، مبلغی که اینجا نوشته بودم دوباره تو همون چک میومد، مثل که اینجا طلب حقش میکرد، نه بیشتر. میگفت نه من راضی نیستم و فلان و حقم بده و من کمکاری نکردم، من اینجور نکردم، من اونجور نکردم. من میدونستم حقشه، یعنی قشنگ دستت میسوزه، پوست بدنت میسوزه، همه وجودت میسوزه، از درون میسوزی. یکی دیگر مورد بود که به ناحق زدم به یه نفر. یه دفعه داشتیم تو مسافرت بودیم، داشتیم میرفتیم، یکی ماشین بغل ما وایسیده بود، ما هم یه جا وایسیده بودیم تو پارکینگ، دیدم یه پسره بود، دیدم نگاش تو ماشین منه، در صورتی که اون اصلا کارش ماشین من نبود، کارش زن من نبود، ولی چون دیدم نگاش این طرف، فکر کردم داره نگاه تو ماشین من میکنه و بدون هیچ پرس و سوالی رفتم زدمش. یکم زیاد بیشتر نزدم تو گوشش. اونجا این زدنه دردشو تو صورت خودم احساس میکنم. من اصلا یادم نبود که همچی کاری کردم، حتی اون قضیه مادرم به تعریف کردم کاملا یادم رفته بود. درد و رنجایی که اونجا کشیدم این دیگه یادم نبود. دردی که میکشی زمین تو آسمون تفاوت داره. یکی سیلی الان مخوری نهایتا 5 دقیقه صورتت میسوزه، ولی سوختن اونجا فکر میکنی تا ابد در صورتت میسوزه. چیزایی که درک میکنی اونجا با چیزایی که اینجا درک میکنی خیلی تفاوت داره. درک اونجا خیلی بالا میره، خیلی خیلی بالا میره. هر چیزی که تو احساس کنی، هر چیزی که درک کنی در حد نهایتشه. یعنی وقتی احساس سوختن میکنی واقعا میسوزی، وقتی احساس درد میکنی واقعا درد میگیره، وقتی احساس خوشحالی میکنی واقعا خوشحالی. ببین از لحظه که من دنیا اومدم روز به روز زندگی کردم، رسیدم تا سن 32 سالگی،
32 سالگی که اومدم رفتم تصمیم به خودکشی گرفتم و تا زمانی که من اومدم تو اتاق این مواد رو مصرف کردم و خوابیدم تا اون موقع دوباره از نو زندگی کردم. یعنی همه روزاشو زندگی کردم، همه روزاشو دیدم، روز به روز، ثانیه به ثانیه، منتها با احساسات جدیدتر. در گفتم که درداش شدیدتر، خوشحالیاش شدیدتر، رنجاش شدیدتر، ولی متاسفانه زندگی من بیشترش رنج بود، بیشترش درد بود، خوشحالیاش خیلی کم بود و ترسیدم. ما خواستم صدای خدا بزنم، نمیتونستم. ولی کلمه چیزی به اسم کلمه به اسم خدا نمی اومد تو ذهن من. می‌خواستم درخواست کمک کنم، نمیتونستم هیچی بگم. یادم بابا مفتیدم که 22 سال قبلش فوت کرده بود و به محضی که یادش کردم من ندیدم چجوری از اتاق بیرون اومدم، ولی دیدم رو توی یکی دشتم، این دشت گولای زرد توش بود، چیزایی که توجهمو جلب کرده بود اینا یه خودش تو ذهنمه که دشت گولای زرد توش بود و جالبش این بود سبزی نداشت، گلاش ساقش هم زرد بود مثل گل یاس. هنوز معلق بودم و دیدم که یه نفر از اون طرف رو برو من اومد طرف من، ولی یه احساسی به من گفت این بابا ده. وقتی من نزدیک بهش گفتم تو بابای من هستی؟ گفت بله. و با حالت تأسف سرشو اینجور اینجور تکون داد و با یه حالتی نمیشه بگی خشمگین و تون، ولی یه خورده لحنش تون بود که بهم گفت که برگرد. اینکه گفت برگرد من دوباره تو اتاق بودم دیگه، اونجا ارادی از خودم نداشتم که بخوام بمونم بگم صبر کن باش حرف بزنم چه میدونم، هیچ کاری نتونستم بکنم. فقط برگشتم دوباره دیدم که تو اتاقم، ولی تفاوتش این بود که اون لحظه که از بدنم جدا شدم اومدم بالا تو ارتفاع 2 متر و نیم اونا احساس سبکی میکردم، این دفعه احساس سنگینی بود، احساس فشرده شدن، احساس مچاله شدن بود، احساس خفگی، احساس تنگی، یه اینجور احساسی من پیدا کردم و خیلی سنگین بود و یه لحظه مثلی که دوربین فلش میزنه همه چیز تموم شد. من دیگه بعدش نفهمیدم چه اتفاق افتاده، ولی موقعی که بیدار شدم هوش اومدم دیدم غروب شده. فقط احساس سنگینی شدید بود. زمانی که من برگشتم تو اتاق دیگه رشته نخره متوجهش نبودن هیجانه. درد و رنجایی که قبلش تحمل کرده بودم، خب این درد و رنجا یک جا اومد. این حالتی میخوام بگم یه درد و رنج خیلی شدیدی بود، یه فشردگی و تنگی و احساس خفگی خیلی شدیدی بود و دیگه من چیزی نفهمیدم. بعد از تجربه مرگ من، خب قبلا به خدا آنچنان باوری نداشتم، ولی الان به خدا باور دارم و به این صورت که خدا همه چیز رو به عهده خودم گذاشته و از هیچ چیزی هم بیشتر از حق و ناس بهش نمیاد. حق و ناس درد و رنجای خیلی شدیدی داره، خیلی شدید. یعنی مثلا گناه های عادی من کردم درد و رنج برام داشته، ولی هیچ درد و رنجی سخت‌تر از درد و رنج حق و ناس نبود، هیچ کدومش. و درکم از خدا به این رسیده، خدا از هیچ چیزی بیشتر از عشق و دوستی نسبت به خود آدم ها خوشش نمیاد. یعنی وقتی که یه کاری مثبتی برای که بندش انجام میدی، خوشحالیش خیلی بزرگه و خود خدا هم اینجوری خوشحال تره. یعنی عملی که ما انجام بدیم، تو خیابون داریم میریم بوق بزنیم، یارو تو پیاده رو به خاطر بوق نابجای ما بترسه، حق و ناسه. تو خیابون داریم میریم تو ترافیکه سمت راست ماشینا خالیه، اونایی هم که دارن دونه بدونه پشت سر هم میرن، اونا همشون کار دارن، همشون هم عجله دارن، ما بیایم زرنگ کنیم از سمت راستشون سبقت بگیریم بریم، حق و ناسه. حق و ناسه فقط پول مردم خوردن نیست، مال مردم خوردن نیست، فقط سعی میکنم
حسابم با بندای خدا درست بشه، با حمون خودم درست بشه. آمیانش بگم زرین بازی در نیارم تا آخرم دیگه، فقط هم چون اون درد و رنجی که من برای این حق و ناس کشیدم سنگین بود، خیلی خیلی سنگین بود. احساس میکنی که نمیتونی کاریش بکنیش، احساس میکنی بلا تکلیفیش، این احساس بلا تکلیفی ناخشه، خیلی اذیتت میکنه، چون حق یه نفر خوردی نداری بهش بدی، میدونی هم نمه بخشدت. اون لحظه وایسی در طرف جلو رود نشسته ای برم حق منو بده، تو اونجا میخی حقش بهش بدی، نیست که بدی، نمیتونی بدی، چی داری بهش بدی؟ خیلی ممنونم از شما که بابت این مصاحبه و وقت گذاشتید و حوصله به خرج دادید به حرفام گوش کردید. ای کاش میشد همه آدمایی که میمیرن اون احساس اولیه‌ای که پیدا میکنن بعد از بلا فاصله بعد از مرگی، احساس سبکبالی، احساس فراخی، یه احساس خیلی خوشایندیه، این احساس برای همیشه داشته باشن و طوری زندگی نکده باشن که درد و رنجای بعدش این احساسشون خراب کنه.